خب یک مریض آمده سرفه داره، سرفه نزدش وجود داره، در معاینه خانه شما میگه خب دکتر صاحب من برای سرفه وجود آمده، یا میبینین سرفه میکنه، چند روزی سرفه میکنه، پس ما کدام سوالات از مریض درباره سرفهش پرسان بکنیم؟ ما شما همیشه وقتی که مریض می دو نوع سوال میکنیم، یکی سوالات اوپن یا بازه، یکی سوالات کلوزه. سوالات اوپنی بود، مریض آمد در معاینه خانه میگیم خب چی شده شما را، چی باعث شده شما را به اینجا بیاره؟ اون میگه دکتر صاحب من سرفه دارم، زیاد سرفه میکنم. خب اینالی من سوالات کلوز پرسان میکنم، سوالات که در مربوط به خود سرفه میشه، درباره سرفهش سوال میکنم. خب درباره خود سرفه ما چی سوال میکنم؟ اول درباره دیوریشن سرفه چند وقت میشه؟ یک روز است، 2 روز است، چند ماه است؟ مثلا یک نفر میگه که چندین ماه اگر سرفه میکنه من به اسباب کرونیک زیاد فکر میکنم. اگر نفر من میگه نه 1-2 روز مشخص سرفه میکنم، من به اسباب حادش که دفعتاً زیادتر آلرژی و کامن کولد آپر ریسپیراتوری اینفکشن است، من به اینا فکر میکنم. اول شما درباره دیوریشن یا زمان سرفه که چی مدت سرفه داره، مثلا مردایی که توبرکولوز داره اینا معمولا یک تاریخچه چندین ماه از سرفه را حکایت میکنن. مثلا کسایی که کرونیک برانشیت مزمن داره، کرونیک برانشیت داره، اینا یک تاریخچه طولانی از سرفه را حکایت میکنه، چندین سال هستی، چندین ماه هستی سرفه دارن. از اون خاطر ولی مثلا یک نفری که ریزش میکنه، یک نفری که آلرژی داره، یک نفری که فرنجایتیس یا لارنجایتیس داره، این سرفهش دفعتاً به وجود آمده و زیاد یک دیوریشن یا یک زمان طولانی را حکایت نمیکنه. بعد درباره هر روز سرفه داره یا نه، بعد درباره ازی که از این سوال میکنه که آیا سرفه ده هر روزه یا نه، چند روز خوب هستی باز یک دفعه که سرفه پیدا میشه. چون اگر کسی یک نفر حساسیت داشته باشد، زیادتر وقتی که با اون ماده‌ای که در مقابلش حساس آلرژی داره او مواجه شود سرفه میکنه. بعد درباره سرفه از این پرسان که آیا هر روز سرفه داره یا نه، چی از سرفه گاهی است گاهی نیست، درباره از این سوال. بعد سوال میکنین از شخص درباره اسپوتوم یا درباره اونمو قه یا چرگی که همراه سرفه میاد. آیا سرفه شما درای یا خشکه؟ فقط سرفه دارین و کدام مواد افرازی از سیستم تنفسیتون خارج نمیشه؟ یا نه سرفه شما اسپوتوم داره، بلغم داره یا اونمو قه یا چرگ داره؟ خیلی صحیح؟ بله. اگر مریض شما میگه من سرفه دارم، وقت سرفه دارم با سرفه من قه هم میه، چرگ هم بیرون میه، شما باید درباره نوعیت از قه سوال نید، درباره رنگ از قه سوال نید. این بحث ما شما در خودی اسپوتوم یا درباره قه یا چرگ صحبت کردیم، در اونجا بس درباره سوالاتی که در اون مورد سوال نیم بحث خود کردیم. خب سوال دیگه ای که ازش پرسان میکنیم درباره دیگه عوامل تجدید کننده سرفه، مثلا انی ترایگر پرسانیم دیگه عواملی که سرفه را تجدید، مثلا میگیم آیا شما در زمان بلع کردن غذا سرفه میکنین یا نه؟ آیا وقتی شما با هوای سرد مواجه میشین سرفه دارین یا ندارین؟ آیا شما در زمان فعالیت، در زمان تمریناتی که انجام میدین، در زمان اکسرسایز، در زمان تمرین، آیا شما سرفه میکنین یا نمیکنین؟ یک موضوع دیگه که خیلی مهم و همیشه یادتون باشه که از هر مریض تنفسی شما پرسان میکنید درباره اسموکینگ. این اسموک یا سیگرت کشیدن خیلی مهمه. اگر یک مریض یک تاریخچه طولانی مدتی از سرفه حکایت میکنه، میگه من چندین وقت است که سرفه میکنم، بعد ازش پرسان میکنین آیا شما سیگرت میکشین یا نه؟ اگر اینا سیگرت تاریخچه سیگرت کشیدن نداشته باشه و دوامدار سرفه بکنه، شما اول به کرونیک برانشیت، کرونیک برانکایتیس فکر میکنین و یا به لنگ کانسر. اگر برانشیت مزمن نداشته باشد زیادتر به لنگ کانسر یا کانسرهای ریوی فکر بکنین. سوال دیگه ای که باید پرسان بکنین، یعنی موقعی که فرد سیگار نمیکشه به اینا شک میکنیم یا موقعی که سیگار میکشه؟ سرفه همراه سیگار کشیدن. آره به این جاها شک میکنیم. مثلا یک نفر هم سرفه داره دوامدار
و هم سیگار میکشه. هم سیگار میکشه. پس به اینا فکر کنید، به برانشیت مزمن فکر میکنید، به هم کانسر فکر میکنید. صحیح؟ ممنون، متوجه شدم. موضوع دیگه associated clinic feature هستن. اعراض یا اونم سیمپتوم یا شکایات دیگه‌ای که همراه به سرفه. درباره سوال این، آیا درباره ویز سوال این، آیا سینه شما خس میکنه یا نه؟ ازش پرسانید. درباره خشش سینهش پرسان میکنید. اگر یک مریض سرفه داره و همراه از او خس نمودنی، خش نمودنی یا ویز برای ویز سینه هم داره، ویزینگ هم داره، پس شما زیادتر کسی به چی؟ به استما فکر میکنید. صحیح؟ بله. سرفه همراه ویز اگر باشه، یک مریض سرفه داره همراهش ویز پیدا میشه، شما زیادتر به استما فکر نین. علاوه استما شما میتونید به برانشیت مزمن، به برانشلایتس به اینا فکر کنید، ولی زیادتر به استما میمونه. صحیح؟ دیگه بله. هارتبورن یا دلجوشی. نمیفهم شما هارتبورن چی میگین؟ کسایی که سوزش معده دارن. خب سوزش معده میفهمین چیه؟ بله بله. یا کسایی که چی هست؟ ریفلوکس دارن. یعنی شما کسایی که غذا میخوره، بعد از خوردن غذا محتویات معدهش میاد داخل دهنش، ریگورجیتیشن میگه، برگشت میگنی، آروق میزنه زیاد و شما بالا میارن میگنی. شما چی میگین اون؟ ریفلکس هم میگن. ریفلکس هست. میفهمین خوب است. کسایی که ریفلکس دارن، مثلا کسایی که سوزش معده دارن، هارتبورن داره، کسایی که ریفلکس داره. سرفه همراه هارتبورن، سرفه همراه ریفلکس اگر باشد زیادتر به گاسترو ازوفاژیال ریفلکس یا به جرد فکر بکنید. جرد یا گاسترو ازوفاژیال ریفلکس امراض معده است که محتوی معده بالا میره و این میتونه سرفه را تشدید بکنه. بعد درباره تغییر آوازش سوال کنید. اگر سرفه داره و آوازش هم تغییر کرده باشه، زیادتر به علتهای لارنجیال فکر بکنید. لارنجیال کازای سرفه فکر میشه. اون بیماری قبلی همون بیماری ریفلکس معده است. اونمو ریفلکس معده است. جرد میگه گاسترو ازوفاژیال ریفلکس دیزیز. خب واسه همون ترش کردن اونمو آره نه ترش کردن میشه همون گریه. هارتبورن گرد. ببین گاسترو ازوفاژیال ریفلکس همون گرد، همون ترش کردن ماست. صحیح. اونمو سا. آره. خب ما جیر جی تلفظ می‌کنیم، شما جیر گی تلفظ می‌کنید. همون گرد شما همون جرد ماست. ها اونمو ترش کردن ما، شما سوزش ما میگین، سوزش معده میگن. خب من میگم. خب سوال دیگه ای که پرسان میکنن تاریخچه دوایی هست. قبلا هم گفته بودیم یک نفر میاد دوامدار سرفه داره، شما پرسان بکنید آیا کدوم دوایی رو اینا استفاده میکنن یا نه، به خاطر که دواهای مثل چی است؟ انجیوتنسین کانورتینگ انزایم انهیبیتور، اس انهیبیتور، اینا از جمله دواهای آنتی هایپرتنسیو است، دوای ضد فشار است. اینا گاهی وقتا متوجه بشین سرفه رو تشدید میکنه. خیلی وقتا هست مریضای کلانی که سرفهشان دوامدار است، میای پیش شما میگه دکتر من دوامدار سرفه میکنم، پیش دکترای زیاد رفتم دوا هم گرفتم اما خوب نشده سرفه. بعد ازش پرسان میکنین پدر جان شما فشارتون بلنده، به خاطر فشار بلندتون کدوم دوای استفاده میکنین یا نه؟ بعد چی است از شما باز میگن اس اینهیبیتور اصلا. یک نفر جدیدن وصل شده که زهرا یا کس دیگه؟ نه منم با یه سیستم دیگه وارد شدم. کیه تو؟ کوسرم. قبلی چرا؟ ترسان وایس لپتاپم خیلی کمه، صدا شنیده نمیشه. من گفتم کدوم طالب خود اد نکرده باشه. خب شوخی کردم. سعیس خوب است که کوثر خود بس مشکل. خب درباره تاریخچه دوایی بود. سعیس کسایی که اس اینهیبیتور میگیرن مثل کاپتوپریل، مثل انالوپریل، خب
اینا دواهای ضد فشار یا دواهایی که برای فشار بلند داده میشه، اینا هم گاهی وقتا سرفه را چی میکنن؟ تشدید میکنن، سرفه را زیاد میسازن. بعد درباره چی هست گفتیم؟ سرفه وقتی همراهش قه باشه، اسپوتوم باشه، بلغم باشه. شما پرسان میکنید اگر یک مریض سرفه داره و همراهش افرازات گرین یا سبز و یا یلو داره، متوجه باشین زیادتر به چی؟ به انتانات طرق تنفسی یا به عفونت های طرق تنفسی، به میکروب های طرق تنفسی زیادتر چی دلالت میکنه. صحیح؟ ببینید اینجا در این سلاید درباره اسبابی سرفه های مزمن، سرفه هایی که چندین ماه و چندین سال از شخص حکایت میکنم، درباره اسبابش گفتن. مثلا یک از اینا اسما، اشخاصی که آسم داره یا اسما داره، اینا سرفه های دوامدار دارن و همراه سرفه ها اینا متوجه باشین گاهی وقتا بعض اعراض دیگر هم دارن. مثلا اینا ویز دارن، اینا اتوپی هستن، اینا حساسیت دارن، گاهی وقتا زود ریزش میکنن در جلدشان، کدام چیز آرتیکاریا یا نمو پیت هایی که پیدا میشن اینا رو حکایت میکنن. مثلا COPD کسایی که داره Chronic Obstructive Pulmonary Disease یا COPD، این هم یک از اسباب دیگه سرفه های مزمنه. مزمن میفهمین؟ بله کرونیک. بله کرونیک. COPD علت های اسباب دیگه سرفه های مزمنه. اینا اول متوجه باشین تاریخچه سیگرت کشیدن داره. برای اینکه تاریخچه سیگرت کشیدن داره همراه سرفه از اینا بلغم یا اسپوتوم هم قه هم تولید میشن. بعد کسایی که چی هست persistent airway reactivity داره یا acute bronchitis، کسایی که طرق تنفسی از اینا هایپر اکتیو، خیلی حساس، الرژی داره، اینا متوجه باشین که چی هست اینا ریکارنت اکیوت آنست کف داره. اینا سرفه از اینا در اواخر زود پیدا شده و همراهش اسپیوتوم هم داره. مرض دیگه برانشیکتاس هستن، برانشیکتاسیس، این هم با سرفه های مزمن میشه که در اینجا متوجه باشین مریضا برای یک سرفه داره، قه یا اسپیوتوم دارن، برای از اینا متوجه باشین در اسپیوتومش گاهی وقتا خون هم دیده میشه، هموپتیسیس میگه. خب اونمو قه از اینا خون داره که بحث بعدی ما شما درباره اونا هم خواهد باشه. لنگ کانسر، کانسرهای ریوی، کانسرهای شوش یکی از اسباب دیگه سرفه های مزمنه. اشخاصی که چه لنگ کانسر داره، کانسرهای ریوی داره، اینا متوجه باشین سرفه های دوامدار داره، پرزیستنت کف داره، همراهش متوجه باشین اینا سیگریت هم میکشن، سیگار میکشن، اسموکر. اینا برای لازم متوجه باشین هموپتیسیس هم از اینا دیده میشن. اینا چی است؟ در قه یا چرگ یا اسپیوتوم از اینا چی است؟ خون هم دیده میشه. موضوع دیگه رینایتیس و پست نزل دریپ هم میتونه باعث چی شوه؟ باعث سرفه شوه که در اینجا شخص چی است؟ کرونیک اسنیزینگ داره یا نزل بلاکیج داره، خب بینیش بند میشه. چه ازوفاجیال ریفلوکس که پیشتر گفتم، اما دیل ترش نمودن میده، چی گفتیم؟ گرد گفتیم ما. اینا متوجه باشین هاردبورن داره، سرفه همراه هاردبورن، سرفه همراه ریگورجیتیشن. یک از علتهای دیگهش هست. دوا هست، درگ دوا. اگر کسی شما پرسان کنید کدام دوا باعث تشدید سرفه میشه یا سرفه را به وجود میاره؟ آفرین. ACE inhibitor angiotensin converting enzyme inhibitor. خب این میشه ACEI angiotensin converting enzyme inhibitor، مثل موکی کاپتوپریل و انالپریل. خب دیگه اسباب دیگه هم هست که باعث چی میشه؟ باعث سرفه میشه، مثل interstitial lung disease و بعضی از اسباب سرفه هم ایدیوپاتیک هستن، یعنی نامعلوم هستن در طب
بعضی از موضوعات که علتش، بعضی از اعراض که علتش معلوم نباشد درست چی میگن؟ آیدیوپاتیک. خب یعنی بعضی از خیلی از اعراض ما شما داریم ملتش معلوم نیه، پیدا نمیشه. مثلا خود فرد فشار یا اینمی فشار بلند دو رقمه، یک پرایمریز یک سکندری. پرایمریزی آیدیوپاتیک است، علتش معلوم نیست، اکثرا علتش پیدا نمیشه. وقتی علتش پیدا نشد به اون میگن چیه؟ آیدیوپاتیک است. خب این شما کتابای طبی رو وقتی که رفرنس میخوانین یا از یه بعد کتابا رو میخوانین، بعضی از مریضا رو میگن علتش نامعلومه، آیدیوپاتیکه. این تا هنوز علت یا نقص اصلی پیدا نکردن رو میگن آیدیوپاتیک. فهمیدین؟ بعد بله.